بینندگان عزیز کانال هیوا، با درود و سلام به همه شما. امروز من شمال علی هستم در خدمت شما برای تقدیم یک برنامه به زبان فارسی از طریق این کانال. مهمان عزیز من رفیق عزیزم علی جوادی است که خیلی بهش خوش آمد میگم. خیلی سپاسگزارم که دعوت منو قبول کردی برای این برنامه رفیق علی. متشکرم از اینکه دعوتم کردین، متشکرم از اینکه در برنامه کانال هیوا حضور دارم و سلام میکنم به بینندگان شما و همچنین کسانی که لایو هستن و بعداً این برنامه رو میبینن. خیلی ممنون. رفقای عزیز یا دوستان بیننده، اگه مقدور از طریق خودتون این برنامه از کانال‌های مختلف سوشال میدیا پخش کنی که بینندگان بیشتری این برنامه رو ببینن، با ما باشن و میتونن سوالات خودشون رو از طریق کامنت مطرح کنن، سوالات، نقطه نظرها، و ما حتما سعی میکنیم در حد مقدور به اون سوالات و نقطه نظرات جواب بدیم. همه میدونیم که تقریبا یک سال قبل 7 اکتبر با یک حمله تروریستی گروه حماس در غزه و با اون کشتاری که اونجا انجام شد، یک فصل جدیدی در تاریخ منطقه شروع شده. همه تقریبا بر این نظرن که روزهای بعد از 7 اکتبر و از روزهای قبل از 7 اکتبر شبیه نیست. نسل کشی که ما از اون روزها دیدیم همه ما رو در وحشت انداخته. ما یک وجهی از سیستم کاپیتالیسم این اصل میبینیم که قبلا به اون وقاحت خودشو نمایش نکرده بود، خودشو اظهار نکرده بود و اون نسل کشی هنوز هم ادامه داره، ابعاد خطرناکتری به خودش گرفته و تهدیدی شده برای زندگی میلیون‌ها از مردم زحمتکش، از مردم ساکن این منطقه خاورمیانه، از ایران تا مصر، لبنان میبینیم که چی شده، یمن، عراق، مردم زیر تهدید مستقیم دولت وحشیگر و دولت تروریستی نتانیاهو هستن و همه دست رو دلشون نمیدونن فردا چی میشه. این وضعیتی که پیش اومده و این نسل کشی هولناکی که تو فلسطین و تو لبنان و منطقه در جریانه، از ما کمونیست ها، از سوسیالیست ها موضع میخواد، موضع عملی، موضعی که بتونه جواب داده باشه، جواب بتونه بده به این وضعیت. همه میدونیم که کمونیست ها و سوسیالیست ها متاسفانه اون قدرت نیستن که بتونن این مسئله رو از بیخ علاج کنن، از بیخ بهش جواب بدن. منتها در این اوضاع فقط این جنایتکارا نیستن که دارن خودشونو بیان میکنن. مردم پیشرفته جهان متمدن هم همین امروز تو خیلی از شهرهای بزرگ دنیا اومدن در خیابانا بودن و بر علیه این نسل کشی صداشونو بلند کردن. من بیشتر از این رفیق علی نمیخوام این مقدمه درستر بیش از این صحبت کنم. اولین سوالم برای شما اینه که شما این مسئله 7 اکتبر رو در متن چه استکاکاتی، در متن چه وضعیتی میتونی ارزیابی کنی؟ آیا درسته که این یک جنگ میان تروریست هاست فقط، یا ابعادی دیگه داره که بایستی ریشه یابی کنی؟ بفرمایید. ببینید، به نظرم به دو نکته باید اضافه کرد. نکته اول اگر به طور خلاصه بگم این که این یک اقدام تروریستی بود، همونطوری که شما اشاره کردید اقدام جنایتکارانه بود، مستقل از اینکه چه تعداد نیروهای نظامی دولت اسرائیل
در این حمله به اصطلاح نظامی کشته شدند، نظر به این که بسیاری چند صد تن، حدود 900 تن از انسانهای بیگناه که هیچ نقشی در جنایت دولت اسرائیل نداشتند قربانی این وضعیت شدن، این حمله رو در زمره حملات تروریستی توسط یک سازمان تروریستی قرار میده. در این حال نکته دوم به طور خلاصه این هستش که این اقدام در یک به اصطلاح خلأ سیاسی صورت نگرفت، یا به قول ادبیات مارکس در آسمان بی ابر نبود که صورت می گرفت. در متن تحولات سیاسی تاریخی هستش که در خاورمیانه در حال شکلگیری هست و مشخصاً بعد از قدرتگیری، عروج و عرض اندام اسلام سیاسی و شاخه‌های متعددش و مشخصاً اسلام سیاسی در رأسش حکومت کثیف جمهوری اسلامی صورت می گرفت. بدین منظور در دستور قرار گرفت که بتونه توافقات سیاسی که در منطقه و به طور مشخص در یک طرف اسرائیل و در طرف دیگه کشورهای عربی و مشخصاً عربستان سعودی قرار داشت و تلاشایی که در دوره ریاست جمهوری پیشین آمریکا ترامپ صورت گرفته بود مبنی بر توافق ابراهیم و به اصطلاح بتونه مناسبات عادی و نرمالیزه شده ای رو بین کشورهای عربی و دولت اسرائیل به وجود بیاره. تلاش جریانات اسلامیستی در منطقه بود که بتونه این مناسبات رو دگرگون بکنه، ضربه‌ای به این مناسبات وارد بکنه و به همین اعتبار بتونه به اصطلاح توافقات منطقه‌ای رو تغییراتی درش به وجود بیاره و به همین اعتبار بتونه توازن قوا رو در سطح منطقه تغییر بده. یک اقدام تروریستی از نقطه نظر ما، از نقطه نظر بشریت متمدن، از نقطه نظر جنبش کمونیسم کارگری صورت گرفت که در عین حال آغازگر یک سلسله از فجایع و نسل کشی هایی بود که دولت اسرائیل به اصطلاح بهش متوسل شد. این نکته هم بگم که به نظرم این اقدام برای دولت نتانیاهو و جریانات راست در اسرائیل به نوعی به یک مائده آسمانی بود، مائده‌ای که بهشون این امکان، این بهانه و شاید به قولی این مشروعیت در گیومه رو براشون فراهم کرد که نقشه‌های از پیش آماده خودشون رو برای نابودی زندگی در غزه، برای نسل کشی مردم فلسطین، برای پاک کردن به اصطلاح طرحی که حزب لیکود داره، یعنی از رود اردن تا دریای مدیترانه به عنوان سرزمین‌های اسرائیلی و سرزمین‌های موعود شناخته بشه و تحت کنترلشون قرار بگیره، به اجرا در بیارن. گام به گام در این راه قدم برداشتن. جنایت‌ها، نسل‌کشی‌ها، کودک‌کشی‌ها، انسان‌کشی‌هایی که صورت گرفت در کنار جنایتی که دولت جریان حماس انجام داد و غیره و جریانات مشابه، جریان حزب الله در لبنان و حوثی‌ها در یمن و غیره انجام دادن، یک صفحه بسیار تاریک و دهشتناک رو در تاریخ خاورمیانه رقم زد که خاورمیانه‌ای که چنین فجایعی رو زیاد دیده، همواره ابرهای سیاهی داشته، ولی این دوره، این فصلی که شما هم بهش اشاره کردین، فصل بسیار تیره و دهشتناکی هست که در مقابل بشریت قرار گرفته. به این اعتبار چارچوب عمومی که به نظر من توضیح دهنده این وقایع و این سلسله اقدامات هست این هستش که در دوران بعد از شکلگیری حکومت اسلامی سرمایه گذاری بسیاری بر روی مسئله فلسطین کرد، تلاش برای اسلامیزه کردن مسئله فلسطین، بهره برداری از زخم دیرینه‌ای که بر پیکر مردم فلسطین وجود داره برای گسترش و پروبال جنبش اسلام سیاسی رو صورت داد و این مسئله شاهدش هستیم که امروز که من و شما داریم صحبت میکنیم نفسها شاید در سینه حبسه که چه اقداماتی دولت اسرائیل انجام خواهد داد، به کجاها حمله خواهد کرد، واکنش جریانات کثیف اسلامیستی چه خواهد بود و مردم بخت برگشته این منطقه باید نظاره‌گر این باشن که چه بلاها و چه فجایعی بر سرشون خواهد اومد. به نظرم چارچوب عمومی که توضیح دهنده این واقعیت هست، جنایت دو نیروی تروریستی هست که بر بشریت حاکم هستند، زندگی مردم رو به اسارت خودشون گرفتن. یک طرف جمهوری اسلامی و نیروهای متحدش، یک طرف دیگه اسرائیل و متحدینش مشخصا آمریکا
که به طور بی سابقه ای این حکومت رو از امکانات و توان نظامی کشنده‌ای برای نسل کشی و برای جنایت به اصطلاح تأمین میکنه و در اختیارش امکانات لازم رو قرار میده. مردم خب بله. نه منظورم این بود من که یعنی وضعیتی که میگیم مثلا یک برق در آسمان بی ابر نبود، به این بایستی اشاره کنی که اسرائیل خودش چه پروژه‌ای هست. یعنی منظور اینه که وضعیتی که تو غزه بوده، خیلی هستن که فکر میکنن غزه در وضعیتی خیلی خوبی، در رفاهی یا در امانی مردم زندگی میکردن، همه چیز خوب بود، هیچ مشکلی نداشتن، یا یک جریان تروریستی اومده که این مسئله رو انجام داده. اینایی که از نزدیک این یعنی موضوع تعقیب کردن، اون جنایات اون روز رو تعقیب کردن، بر این باورن که این مسئله از دست خود حماس هم بیرون رفت. یعنی مردمی که تو اون غزه هستن، 2 میلیون نفر تو اون سرزمین خیلی باریکی غزه که اصلا جای زندگی معمولی نمیتونه یه 100,000 نفر هم باشه، 2 میلیون نفر اونجا جمع شدن. بیکاری در سطح 65% بوده. مردم به همه مسائل روزمره احتیاج داشتن، در محاصره بودن. واقعا اشغالگری به یک متد جدید اسرائیلی داشت اجرا می شد و مردم در وضعیت خیلی مثل یه زندانی بود. انگار که در یه زندان باز شده. و خود من تو کردستان عراق دیدیم وقتی که چیز بود، اون که بعداً بهش گفتن قیام 91 یا اون خیزش توده 91، خیلی بودن که رفتن کرکوک، اصلا هیچ ربطی به احزاب مسلط در یا احزاب مثلا اتحاد میهنی یا حزب دموکرات نداشتن، رفتن کرکوک جنایت کردن اونجا که مردمی بودن که از فرط استیصال، از فرط فقر و از بدبختی و ستمی که دیده بودن رو به روزی منتظر بودن که بتونن انتقام گیری کنن و این یک نوع انتقام گیری بود. منظور اینه که نمیتونی و این بر علیه منطقه، بر چیز غیر نامنطقی هست که فکر کنی 2 میلیون نفر رو میتونی تو شرایط و وضعیت غزه بذاری و باز هم منتظر بمونی که اونجا مثلا یک حرکت مترقی و یک حرکت چه بگم مثلا ولتر مانندی اونجا پیدا بشی. باز هم یه چیزی هم هست، قبل از اون 7 اکتبر تقریبا ظرف 3-4 سال راهپیمایی هایی بود که مردم غزه میرفتن و اعتراض میکردن، میرفتن رو پشت اون دیوار میگفتن این دیوار رو تا کی میخوای باشه، تا کی میخوای این دیوار رو دور غزه باشه، ما به زندگی احتیاج داریم، این محاصره رو تمام کنی دیگه. ولی اونها به گلوله جواب میگرفتن، یعنی همون حرکتی که مردم انجام میدادن به گلوله اسرائیل ها جواب میگرفت. منظور اینه که بایستی یه خورده بریم عقب. اون جنگی که تو فلسطین شروع شده به 7 اکتبر شروع نشده. جنگ از سال 1948، نسل کشی، تبعیض، ستم از سال 1948 شروع شده و خیلی ها از اونایی که تو غزه هستن مثلا نواها و بچه های اونا هستن که به زور از شهرهای فلسطینی کوچ داده شدن و اونجا مستقر شدن. ببینید کاملا درسته، شما به یک پیشینه دارین اشاره میکنید، به یک پیشینه پر از جنایت، پر از کشتار، پر از تحقیر، پر از ستم بر مردم فلسطین و شک و تردیدی در این مسئله نیستش. اینکه غزه بزرگترین زندان سرباز بوده ترمینولوژی نیستش که من و شما گفتیم. نخست وزیر انگلستان گفت، میلیبند گفت که غزه عملا یک زندان بزرگه، زندانی که در محاصره هست اما به اصطلاح سقفی نداره. آذوقه
غذا، برق، آب، همه چی در کنترل و در گروگان به اصطلاح دولت دست راستی اسرائیل بود و ستمی که بر این مردم اعمال میشد، اجحافات و زخم دیرینه‌ای که بر این مردم وجود داشت، تردیدی در این مسئله نیست. همه ما میدونیم که دولت اسرائیل چه جنایات گسترده‌ای رو بر علیه مردم فلسطین انجام داده و چه فجایعی رو خلق کرده. اما یک واقعیت رو باید در عین حال در نظر گرفت و اون این هم هستش که هیچ نوع تروریسمی به نظر من مجوزی به تروریسم دیگری نمیدهد. در این تردیدی نیست که سیاست دولت اسرائیل بر علیه مردم فلسطین از آغاز یک سیاست تروریستی بوده، یک سیاست تروریستی که حتی به اصطلاح بنیانهای بین المللی دست راستی مال به اصطلاح اروپا، مثلا انگلیس، مناخیم بیگن رو یک تروریست میشناختنش، به عنوان یک تروریست مهر بر پیشانیش خورده بود که در دوره هم به نخست وزیری به اصطلاح اسرائیل رسید و در سالهای 77 و غیره. به نتانیاهو که جای خودش داره، در این تردیدی نیست. ولی سوال اساسی که برای ما سوسیالیست‌ها و کمونیست‌ها مطرح است و ما رو متمایز میکنه از اردوی اسلامیست‌ها، در حداقل در چگونگی پاسخ و تاکتیکی و غیره، اگه بخوایم بگیم علیرغم تفاوت‌های عمیق و فاحش و بنیانی که داریم و بر علیه اون بنیان‌ها هستیم، این هستش که از نقطه نظر ما جنایت دولت اسرائیل، جنایت تروریستی نیروهای مانند حماس و غیره رو به هیچ وجه توجیه نمی‌کنه، به هیچ وجه مهر مشروعیتی بر به اصطلاح اقدامات این نیروها وارد نمیکنه، بلکه برعکس. ما همواره گفتیم که هر اقدام جنایی توسط هر کدام از طرفین عملاً در دست طرف دیگر امتیازی محسوب میشه که بتونه ماهیت ضد انسانی خودش رو، ماهیت جنایتکارانه خودش رو توجیه کنه و به اصطلاح سعی کنه بر مقبولیت و مشروعیت ببخشه به سیاستایی رو که دنبال میکنه. و جالب اینجاست که حتما شما بهتر از من میدونید که دولت نتانیاهو عملاً به منظور اینکه بتونه سیاست‌های نسل کشی خودش و پاکسازی قومی رو که در اسرائیل دنبال میکنن و این یک گرایش همیشگی در صفوف بخشایی از طیف طبقه حاکمه و نیروی حاکمه در اسرائیل بوده، به حماس کمک کرد برای اینکه به اصطلاح به این باور بودن که کمک به حماس مجوزهایی رو در اختیار دولت اسرائیل قرار میده که بتونه اون پروژه نسل کشی رو از بین به اصطلاح به جلو ببرن، به جلو بندازن. به همین اعتبار بود که براشون فاجعه 7 اکتبر یک مائده آسمانی محسوب میشد. به دوره‌ای تماما تونستن مجوز از دولت‌های متحد خودشون، آمریکا و غیره بگیرن تحت عنوان فریبنده و کاذب، ولی به اصطلاح دفاعت خود این پروژه نسل کشی رو که همیشه توی کارنامه‌شون بوده و داشتن دنبال بکنن، به اجرا در بیارن و اقدامات زمینی رو پیش ببرن. میخوام بگم که مستقل از پیشینه تاریخی پر از ستمی که در اونجا وجود داره، مستقل از این که ما در طول 70 سال حتی پیش از شکلگیری حکومت آدمکشان جمهوری اسلامی شاهد جنایت‌های وسیع دولت اسرائیل بر علیه مردم فلسطین بودیم، اما زمانی که به سیاست و کشمکش نیروهای متقابل نگاه می‌کنیم میگیم نه، یه صف دیگه‌ای وجود داره، صف انسانیت، صف آزادی خواهی، صف برابری طلبی که در مقابل هر دو نیرو قرار میگیره، صفی که از مدنیت دفاع میکنه، صفی که از مبارزه سیاسی اصولی با به اصطلاح موازین اصولی دفاع میکنه. ما در جنگ هم دارای مقرراتی هستیم که تحت عنوان به اصطلاح مقررات جنگی محسوب میشه. جنایت جنگی جرمه، حتی در جنگ، توسط هر کی که باشه، چه توسط حماس باشه چه توسط دولت اسرائیل و غیره و غیره. و این واقعا رو باید در نظر گرفت. میخوام بگم که 7 اکتبر یک سرآغاز دیگری بود، دور جدیدی از مسابقه کشتار بود که کلیدش توسط حماس زده شد،
در خود یک اقدام تروریستی بود، مستقل از تأثیراتی که به اصطلاح حملاتی که بر علیه نیروهای نظامی کرد و تونست به اصطلاح نشون بده که در ابعاد خودشون دولت اسرائیل ضربه پذیر هست، ماشین نظامی کشتار اسرائیل ضربه پذیر هست. اما از اونجایی که انسانهای بیگناه بسیاری کشته شدن، انسانهای بیگناه بسیاری به گروگان گرفته شدن و غیره و غیره، و در این حال مجوز برای دولت اسرائیل صادر کرد که این موج عظیم انسانکشی رو به اصطلاح به راه بندازه و توجیه بکنه، باید محکوم میشد و همونطوری که جنایت دولت اسرائیل از ابتدا تا کنون باید محکوم بشه. راه حل در تقابل این نیروهای تروریستی نیست، بلکه خارج از مناسبات و کشمکش‌های اینا قرار داره. راه حل مسئله فلسطین نظامی نیست، سیاسیه و اساساً با اعمال فشار بر دولت اسرائیل و متحدینش برای به رسمیت شناخته شدن کشور مستقل فلسطینی هست که بعدا میتونیم بپردازیم. یک راه حل پایه‌ای و اصولی بوده که همواره متحد کردیم روش. اما میخوام بگم که این جنایت و این کشمکش یک مسابقه در هم تنیده شده است. هر دو نیرو به هم دیگه به اصطلاح نون قرض میدن، هر کشتاری کشتار دیگه‌ای رو موجه میکنه و زمین ساز کشتار دیگه‌ای میشه و میبینیم که چه تعداد انسانهای بیگناهی جان خودشون رو از دست دادن. نگاه کردن به تصاویر کشته شدگان در غزه، کودکانی که جان خودشون رو از دست دادن در آغوش پدران و مادرانشون، به عنوان یک پدر، به عنوان یک مادر، به عنوان یک انسان، دردناکه. درسته. من منظوری که من داشتم این نبود که این مشروع یا مثلا یه مشروعیت بهش بدیم. هیچ این جنایتی که دولت اسرائیل از سال 1948 کرده هیچ مجوزی به این نمیده که حماس این کار رو انجام بده. این ازش حتما من هم همین نظر دارم، ولی منظور اینه که وقتی که شما دو نیرو در این مورد مشخصا در این مورد متعادل میبینی، یعنی مسئله تروریسم اسلامی بیرون فلسطین هم وجود داره. اونجا یه نیروی هست که تو ایران اصلا فلسطین نمیخواد، بخواد مثلا مردم رو تو خیابانها به رگبر ببنده. این جریان تروریستیه. مثلا تو الجزایر چی، تو تونس چی، تو مثلا مصر چی، تو سوریه چی، دولت اسلامی ایسیس چی، اینا همشون یعنی تروریسم در مخ جریان اسلامی هست، در مغز جریان اسلامی هست. این یه چیزی نیست که ما کشف کنیم حالا. ولی مسئله فلسطین به خودی خودش، مسئله فلسطین خودش یکی از اون منبع هایی بوده که تروریسم اسلامی ازش استفاده کرده. یعنی وقتی که مردم فلسطین سال 1948 از مساکن خودشون بیرون کردن، وقتی مثلا کشتارهای دست جمعی مثل در دیر یاسین و تانتورا رو انجام دادن که حتی شکم زنای فلسطین رو باز کردن که بچه رو توش مثلا در بیارن، این تصاویر و این فیلمش هست دیگه. اونایی که خودشون این کار رو انجام دادن بهش اعتراف کردن. اون وقت چیزی به اسم جنبش اسلامی وجود نداشت، اصلا جمهوری اسلامی وجود نداشت، نه اینکه حماس و حزب الله، اصلا اینا وجود نداشتن. و وقتی بحث بر سر حزب الله هست، مثلا حزب الله اساسا برای مبارزه با کمونیست ها پیدا شد، برای اینکه کمونیست هایی که بر علیه اشغالگری اسرائیل تو لبنان بودن داشتن جنگ مقاومت رو به راه انداخته بودن، منتظر میموندن که کمونیست ها از جبهه برگردن که براشون یه کمین بذارن و اونا رو چیز کنن، بکشن. اینجوری پیدا شدن حزب الله. ولی منظور اینه که جریانی که در فلسطین بوده و تروریسمی که تو فلسطین بوده، اون استعدادی برای جنایتکاری، برای نسل کشی تو فلسطین بوده و از طریق جنبش صهیونیستی تو اون منطقه پیاده شده. این قبل از اسلام جریانات اسلامیات. خود حماس در زیر، مثل که شما اشاره کردی، زیر سلطه اسرائیل
پیدا شد. اول که 67 غزه رو از مصر گرفتن، اینا اخوان مسلمینی بودن که اصلا ممنوع الفعالیت بودن در مصر، همه جا اونا تو زندان بودن و اینا تو غزه اسرائیل فکر کرد که اینا رو اگه بهشون فرصت بده که کار کنن، کارشون اینجوری بود و پیامشون اینجوری بود: چرا اسرائیل درست شده؟ چون ما مسلمان ها از خدا دور شدیم. خب طریق این چی که اسرائیل نباشه اینی که برگردیم به اسلام ناب محمدی، به اسلام اصیل و اینو دوباره پیاده کنیم. و این فرصتی دادن اسرائیل به این جریان که تو تمام مساجد غزه خودشونو، تشکیلات خودشونو درست کنن. و بعدن اینها در انتفاضه اول سال تو فلسطین، اونها به مثابه یک حرکت سیاسی در انتفاضه، یعنی اون انتفاضه بهش میگن در فلسطین، یعنی قیام که بر علیه اسرائیل بود، اونا وجود پیوستن. قبل از این که این مسئله پیش بیاد، مسئله 7 اکتبر، خود نتانیاهو پولهای قطر رو با ماشین‌های اسرائیلی از اسرائیل به غزه میبرد که با هواپیما می اومد اون پول، اون دلارا به غزه میبرد و میگفت که من کاری کردم که هیچ وقت فلسطینی ها یک جبهه، یک نیرو نداشت و یکی نباشن تا اینکه دولت فلسطین درست نشه. و این خودش اصلا یکی از تبلیغات که میکرد تو انتخابات این بود. یعنی منظور اینه که وقتی برمیگردی تاریخ رو نگاه میکنی، نمیتونی این دو نیرو رو در مسئله فلسطین، میگم مسئله تروریسم اسلامی شاید بیشتر از تروریسم اسرائیل باشه جاهای دیگه، ولی تو خود مسئله فلسطین ما نمیتونیم بگیم حماس مثلا دست درست شده جمهوری اسلامیه، حزب الله جمهوری اسلامی مثلا اگه نبودن، اگه جمهوری اسلامی نبود، این جور مثلا تروریسم یا این جور مثلا خشونت اونجا وجود نداشت. اون خشونت از خود دولت اسرائیل اومده. منظور من این بود، نه اینکه مجوزی به حماس بدن برای اون جنایت. به نظرم درست میگین. ببینید بخشی از تاریخ به فلسطین که نگاه میکنیم، تاریخ فلسطین، تاریخ اون منطقه محدود به تاریخ حضور جمهوری اسلامی و اسلام سیاسی نیست. حضور و تحرک اسلام سیاسی، نیروهای متعدد شاخه‌های این جنبش کثیف ضد انسانی و تروریستی، همونطوری که اشاره کردید شما، به پیش از جمهوری اسلامی برمیگرده. در این تردیدی نیست. اسلام سیاسی در دوره معینی بعد از به قدرت رسیدن در ایران، در جامعه ایران، تونست پروبال خودش رو، وزن سنگین و خونین خودش رو و رنگ خودش رو به تحولات منطقه به درجه زیادی بزنه و متحدین خودش رو و نیروهای وابسته به خودش رو در کنار خودش به اصطلاح شکل بده، حالا با فرمول‌های معینی. تاریخ دیرینه‌تری داره، تاریخ 70 و چند ساله‌ای رو داره. جمهوری اسلامی عمر 45 ساله‌ای داره. تا اونجایی که به خود اون تاریخ برمیگرده، مسلماً تاریخ شکلگیری دولت اسرائیل یک پروژه تماماً ارتجاعی ضد انسانی بود که پیش بردن. اون چیزی رو که ازش تحت عنوان صهیونیسم نام میبرن، عملاً پروژه ناسیونالیسم، به اصطلاح یهود ناسیونالیسم اسرائیلی برای شکل دادن به دولت مستقل اسرائیلی بود که به اهداف خودش دست پیدا کرد. در یک پروسه خونین، در یک پروسه تروریستی، در یک پروسه همکاری با برخی از دولت‌های سرمایه‌داری معاصر، مشخصاً در اواخر و بعد از جنگ دوم جهانی. این پروسه رو ما همه میشناسیم، میدونیم. و چیزی رو که به اصطلاح ویژگی دوران بعد از جنگ دوم جهانی بود، این بود که کشمکش‌های دو به اصطلاح ابرقدرت بعد از
جنگ دوم جهانی روی مسئله فلسطین سوار شد و سنگینی خودش رو بر اون به اصطلاح قرار داد و مسئله فلسطین در عین حال متأثر شد از این کشمکشی که بین ابرقدرت شوروی و ابرقدرت آمریکا و متحدین هر کدومشون وجود داشتن. با پایان جنگ سرد و فروپاشی بلوک شرق و پیروزی بلوک رقیب، سرمایه‌داری رقابتی و غیره، به درجه این انتظار می‌رفت که این بار از روی مسئله فلسطین برداشته بشه و فلسطین بتونه در ابعاد کوچکتر و منطقه‌ای‌تری و اصولی‌تری راه حل خودش رو پیدا بکنه. در اون دوران ما شاهد دو پروژه بودیم. پروژه‌ای رو که در یک طرفش عرفات قرار داشت، در یک طرفش اسحاق رابین رو قرار داشت که یک الگوی متفاوتی رو برای اسرائیل دنبال می‌کردن. اسرائیل رو به مثابه یک پایگاه نظامی دولت آمریکا و متحدینش صرفاً نمی‌دیدن، بلکه الگوهای اقتصادی تری برای اسرائیل مد نظر داشتن، چیزی شبیه به اصطلاح هنگ کنگ، چیزی شبیه تایلند، چیزی شبیه سنگاپور که بتونه به اصطلاح در منطقه خاورمیانه به اصطلاح به عنوان یک نیروی اقتصادی پا به عرصه ظهور گذاشته قد علم بکنه. در اون طرف عرفات بالاخره به این و ناسیونالیسم فلسطینی عملاً به این صرافت رسیده بودند که نمیتونن از طریق نظامی به اهداف خودشون که اساساً کشور مستقل فلسطینی با پایتخت اورشلیم شرقی بود دست پیدا بکنن، بلکه از طریق مذاکره، ولی نه از موضع حقارت بلکه از موضع شریک شدن به اصطلاح با آمریکا و بتونن به اهداف خودشون دست پیدا بکنن و یک پروسه صلحی رو شاهدش بودیم. ولی جریان به اصطلاح دست راستی در اسرائیل این پروژه رو به اصطلاح سابوتاژ کرد، این پروسه رو عقیم کرد با کشتن اسحاق رابین و عملاً وارد دور دیگه ای از کشمکش شدیم و در این دوره ما شاهد شکلگیری و قدرتگیری جریانات اسلامی بودیم. مستقل از اینکه جریانات اسلامی از چه ریشه اجتماعی برخوردار بودند در این کشورها، همه ما میدونیم که عروج حکومت اسلامی در جامعه ایران تأثیرات تعیین کننده و چشمگیری بر به اصطلاح قدرت نمایی جریانات اسلامیستی که ترور ابزار سیاسی پیشبرد اهدافشون بود بهشون داد و عملاً میدیدیم که در این دوره چند ده ساله این جریانات تونستن به اصطلاح یک طرف معادله کشمکش و قدرت قرار بگیرن. عملاً جریانات ناسیونالیستی فلسطینی حاشیه‌ای شدن، مثلا الفتح و غیره، و دیدیم که این جریانات بودن که رنگ کثیف خودشون رو بر مسئله فلسطین زدن. این واقعیت بدون تردیدی هستش. اما اینکه به چه درجه این جریانات اسلامیستی برخواسته از به اصطلاح مسائل و معضلات مردم در فلسطین هستن، من اون تعبیر رو ندارم. من بیشتر فکر میکنم که اینا ذره‌ای برای مردم فلسطین، برای ستم مردم فلسطین، نمیگم شما این تعبیر رو دارید، ارزش قائل نیستن. اهداف اسلامیستی رو دنبال میکنن، به دنبال یک حکومت اسلامی در فلسطین هستن که درست مانند تصورات پوچ و ضد انسانی حزب لیکود و یا جریانات دست راستی مقابل میخوان از رود اردن تا دریای مدیترانه کشور مستقل اسلامی فلسطین رو به وجود بیارن که یک پروژه ارتجاعی و تماما ضد انسانی مشابهی هستش. جمهوری اسلامی هم عملاً هرچند که در دوره ابتدایی شاید کمتر، ولی در حال حاضر به درجات زیادی نیروهای متحد خودش رو در اونجا سعی میکنه به اصطلاح مجهز بکنه و یک پای کشمکش به طور واقعی هستش و میبینیم که امروزه در چه وضعیتی قرار گرفتیم. هر دو طرف، چه طرف اسرائیلی چه طرف به اصطلاح فلسطینی که جریانات اسلامیستی تغذیه‌اش میکنن و اون طرفو که جریانات دولت آمریکا و متحدینش انگلستان و فرانسه و آلمان تغذیه‌اش میکنن، عملاً آتش‌بیار وضعیت کنونی هستند که بشریت در اون منطقه باهاش مواجه هستش. و من فکر میکنم که نگاه که میکنیم در این حال به تاریخچه این جریانات،
این جریانات اگر جمهوری اسلامی سرنگون بشه، زمانی که جمهوری اسلامی سرنگون بشه، به میزان بسیاری از نیروشون برای تحرک کاسته میشه، از امکاناتشون کاسته میشه. همونطوری که اگر دولت آمریکا به دولت اسرائیل کمک‌هاشو قطع بکنه، یه دنیای خوبی رو تصور بکنیم که میلیتاریسم جهانی در غرب کمک‌های خودش رو به اسرائیل قطع بکنه و دنیایی رو تصور بکنیم که جمهوری اسلامی دیگه وجود نداره، سرنگون شده، یک حکومت آزاد و برابر سوسیالیستی در جامعه ایران به قدرت رسیده، اون موقع می‌بینیم که چگونه ابعاد این به اصطلاح غول‌هایی رو که در مقابل بشریت قرار گرفتن کوچیک میشه، حاشیه‌ای میشه و چطور مثلا زمینه‌های از بین رفتنشون فراهم میشه. میخوام بگم که در این حال بدون وجود دولت اسلامی یا بدون وجود دولت آمریکا و ماشین میلیتاریسمش، اینا در این ابعاد نمیتونن جنایت کنن، نمیتونن چنین کشتاری رو به اصطلاح سازمان بدن و به پیش ببرن. ولی مشخصا در دوره کنونی اسلام سیاسی، تروریسم اسلامی مهر کثیف خودش رو بر مسئله فلسطین زده و در این حال به درجه‌ای به این دو طرف مقابل مشروعیت میده که ما با یک تروریست در مقابله هستیم که واقعیتی رو بیان میکنن، گوشه ای از واقعیت رو بیان میکنن، ولی گوشه ای از واقعیت فقط میتونه یک دروغ بزرگ باشه. هر دو طرف خب این دروغ بزرگ رو رفیق علی ببخشی، این دروغ بزرگ رو نباید خرید دیگه. بایستی بگیم که این دروغ بزرگ اونها رو نباید خرید. ما نبایستی مثلا دقیقاً. قبول کنیم این دروغ مفتی که خودشون میدونن که اصلا روزی که امریکا تصمیم بگیره، روزی که اسرائیل تصمیم بگیره، نه اینکه مثلا فلسطینی هایی که از 48 بیرون کرده برگردونیم، مثلا بهشون حق شهروندی بده، مثل کسی که متولد یک خانواده یهودی هست در لس آنجلس، هیچ وقت اسرائیل رو ندیده، فقط مادرش مثلا دیانتش یهودیه یا تابع مذهبی یهودیه، مستقیما میتونه شهروند اسرائیل باشه. نه اینکه اونایی که از فلسطین به زور، به کشتار، به سرینیزه از فلسطین بیرون شدن که حق برگشت داشته باشن. همون اونجایی که بهش میگن فلسطین، همون اونجایی که از 67 گفتن که این فلسطین بایستی یه دولت مستقل بشه، بایستی یک سرزمینی باشه که اسرائیل توش اشغالگری رو تمام کنه و به مردم اون مناطق آزادی بده، همون اون مسئله رو یه روزی اسرائیل تمام کنه، اصلا بساط زیر تمام جریانات اسلامی لااقل در مورد مسئله فلسطین رو در میاره. اینه که مسئله اصلی است و اینو بایستی بشریت متمدن و این حرفا رو دوباره کنه و هیچ وقت این تبلیغات رو ازشون قبول نکنه. چون مشکل اینه که من که بر علیه حماس هستم و هر جا که میان مثلا مسئله 7 اکتبر رو بحث میکنن بر علیه حماس حرف بزنه، یه روزی یعنی میشه این حساب کرد که یه بخشی از سوختیه که اونها برای حمله تبلیغاتی خودشون برای مسئله فلسطین به کار میبرن. خب فلسطینی‌ها اینجوری هستن، اسلامیست هستن و ما بایستی اینا رو بکشیم. بچه هاشون رو هم زیر 2 سال اگه 2000 کشتیم هنوز کمه، اینا رو بایستی اصلا از صفحه زمین پاک کنیم تا مثلا منطقه خاورمیانه به صلح و صفا برسه. اینه که این تبلیغاتی که بایستی ما هوشدار باشیم، به خصوص کمونیست‌ها که بخشی نباشیم از این تبلیغات. من منظورم این بود. در صورت شما من حتما فرصت میدم جواب این مسئله رو بدید رفیق علی، ولی من میخوام بریم به یک بخش دیگه از مصاحبه، اون هم راجع به تأثیرات و چیزی وضعیتی که تو خاورمیانه ایجاد شده. شما بحث ایران رو کردی و بحث جنگ بین ایران و اسرائیل کردی و این تقریبا به مسئله روز تبدیل شده و متاسفانه اینجا هم ما خیلی از کمونیست‌ها، به اصطلاح کمونیست‌ها، به نظرم بعضی وقتا آدم مشکوک میشه که کسانی که اون موضعی دارن که حالا بحث میکنن به کمونیست حساب کنه، ولی بخشی از کمونیست‌ها دارن جشن میگیرن، پایکوبی میرن. نصرالله رو کشتن، مثلا
قدم بعدی تو تهران شاید خامنه‌ای رو هم از پای دریارن، یا مثلا این جمهوری اسلامی رو میتونن منهدم کنن. ما به اون روزهایی برسیم که امید داشتیم که جمهوری اسلامی نباشه و این به نفع مردم ایرانه. شما این مسئله رو چجوری میبینی؟ حتما میتونی که از مسئله اول شروع کنی. بفرمایید. ببینید تا اونجایی که به مسئله کشمکش دولت اسرائیل، دولت فاشیستی اسرائیل و جمهوری اسلامی برمیگرده، ما در آغاز یک تغییر سیاست استراتژیک در سطح منطقه هستیم که پیامدهای وحشتناکی رو در دوره‌های آتی رقم خواهد زد. فصل جدیدی رو از کشمکش و جنایت در منطقه به وجود خواهد آورد. برخلاف تصورات پوچ و بعضن رایجی که میدیای غربی، میدیای نوکرصفت اساساً و یا میدیای ایرانی دست راستی کاملا نوکرصفت انجام میدن، این حملات، این کشمکش ها، این نزاع، این جنگ های متقابل منجر به سرنگونی جمهوری اسلامی نخواهد شد، منجر به نابودی جمهوری اسلامی نخواهد شد، منجر به خلاصی مردم از شر جمهوری اسلامی نخواهد شد، بلکه درست همونطوری که بعد از جنگ ارتجاعی ایران و عراق شاهدش بودیم، حکومت جمهوری اسلامی باقی مانده از این کشمکش ها هرچند ضربه خورده اما هارتر به جون مردم میفته، از مبارزات اجتماعی رو قیچی میکنه، تعرضات وحشیانه خودش رو بر علیه مردم انجام میده و ابعاد جنایتی که در سال 67 بعد از سرکشیدن جام زهر به اصطلاح انجام داد، در مقایسه با شرایط کنونی به نظرم کوچک خواهند بود. جنایات بسیار بزرگتری رو تولید خواهند کرد. میخوام بگم که در پس کشمکش این نیروهای ارتجاعی که امروزه به اصطلاح ماشین میلیتاریستی دولت اسرائیل و ماشین حکومت اسلامی رو در روی هم صفبندی سیاسی نظامی رو دارن انجام میدن، هیچ چیز مثبتی ازش به وجود نمیاد، بلکه جامعه، مردم، بشریت رو 10 سال به عقب خواهد برد، زیرساخت‌های جامعه رو نابود خواهد کرد، تأثیرات بسیار کشنده‌ای بر جامعه ایران خواهد داشت، تأثیرات بسیار منفی بر جامعه اسرائیل خواهد داشت. مردم بیگناه در هر دو طرف قربانیان این کشمکش و نزاع خواهند شد. اینو به نظرم تز اصلی هستش که من دارم. من میخوام بگم که برخلاف تبلیغاتی که صورت میگیره که گویا مثلا ما حالا یک بهایی میدیم، یه تعدادی کشته میشن اما جمهوری اسلامی میره، میخوام بگم اینطور نیست. ضرباتی زده میشه اما جمهوری اسلامی نمیره و علت اینم که جمهوری اسلامی سرنگون نمیشه اینه که ما شاهد تکرار سناریویی مانند عراق یا افغانستان نیستیم. این نه اسرائیل قادره نیروی زمینی رو پیاده کنه که بتونه به اصطلاح کنترلی در جامعه ایران، در شهرها در اختیار خودش داشته باشه، نه آمریکا استراتژی سیاسی حاضرش. خب رفیق علی، من نمیخوام یعنی حتما حرف خودت یادت باشه چه می‌خواستی چی بگی، ولی من اینجا یه سوال مطرح میکنم. دیدیم که عراق میشه، حاضرین ایران عراق بشه؟ به هیچ وجه، به هیچ وجه. منظور خب صدام رو از بین بردن دیگه. ببینید صدام رو از بین بردن، 1 میلیون نفر رو هم کشتن و نابود کردن و ناقص کردن و جامعه رو به 10 سال به عقب برگردوندن. سوال اینه آیا مردم نمیتونستن در یک فضای سیاسی حکومت صدام رو به اصطلاح به زیر بکشن؟ من به نظرم تحریم‌های اقتصادی، حملات نظامی مستقل از تأثیراتش بر حکومت صدام، مردم رو هم آنچنان ناتوان کرد که عراق رو برای چند دهه تبدیل کرد به مکه جریانات اسلامی که امروزه حکومت اسلامی یک پای قدرت و تحولات سیاسی در عراقه که بدون درسته. بخوام بگم درسته. بله بفرمایید. و نکته اساسی اینجاست که
اگر جمهوری اسلامی سرنگون نمیشه در پس تشدید این کشمکش ها و حملات نظامی قابل انتظاری که بشریت داره به اصطلاح در آستانش به سر میبره، چرا که نیروی نظامی پیاده نظامی لازمه. آمریکا در دستور نداره، اسرائیل توانشو نداره و غیره. نتیجتا جمهوری اسلامی باقی خواهد ماند، متاسفانه، یا هر چیزی که هر کی میخواد تعبیری داشته باشه، ولی یه حکومت هارتر، وحشیتر و غیره. و اتفاقا حملات نظامی درست مانند جنگ ارتجاعی ایران و عراق که خمینی میگفت مائده آسمانی است، به درجه‌ای برای جمهوری اسلامی مائده آسمانی خواهد بود. مائده آسمانی که بتونه مبارزات مردم رو قیچی کنه، بتونه برای حداقل دوره قابل ملاحظه‌ای جنبش سرنگونی طلبانه توده مردم رو که ما خیزش اخیرش رو در سال 1401 چیزی که موسوم شد به جنبش زن زندگی آزادی رو بتونه ضربات سنگینی بهش بزنه و بتونه خودش رو به اصطلاح مستقر و مستحکمتر بکنه. حیوان زخمی که از بین نرفته باشه میتونه موجود خطرناکتری باشه. این یک واقعیته. ببینید کسانی که ابراز خوشحالی میکنن از اینکه حسن نصرالله یا برفرض قاسم سلیمانی یا برفرض اسماعیل هانیه و غیره این تروریست های اسلامی شناخته شده کشته شدن، یه بخش حقیقتی رو مطرح میکنن. منم خوشحال میشم که اینا نباشن، منم خوشحال میشم که نتانیاهو نباشه، منم خوشحال میشم که فرماندهان ارتش اسرائیل نباشن و یا همونطوری که مثلا دادگاه بین‌المللی گفته باید همونطوری که یحیی سنوار رو گرفت باید نتانیاهو رو هم گرفت پشت میز محاکمه نشون به جرم جنایت جنگی علیه بشریت. اما مسئله اینجاست که این اتفاقات در یک خلأ سیاسی صورت نمیگیره، تو مریخ صورت نمیگیره، اقداماتی نیست که منزوی از به اصطلاح تأثیراتش بر فضای سیاسی جامعه ما توانایی این رو داشته باشیم که بتونیم برخورد بکنیم بگیم حالا این به طور مستقل از اونجایی که این به اصطلاح مولکول از بین رفت ما پس شادمانیم. مسئله اینجاست که هر کدوم از این اقدامات و جنایت طرفین یا اقدامات نظامی طرفین به یک سلسله اقدامات دیگه ای رو به اصطلاح به وجود میاره، یک چین ریاکشنی داره که این مجموعه هستش که بر علیه مردم عمل میکنه. امروزه مثلا مبلغین دستگاه اسرائیل فارسی زباناشون مثلا منشه امیر غیره مطرح میکنن که خیلی روشن با وقاحت تمام، با بیشرمی تمام میگن برید زیر ساختار رو بزنید، برید به اصطلاح شریان نفت و گاز و برق و غیره رو به اصطلاح منفجر بکنید و بمباران بکنید غیره و غیره. و گویا در شرایطی که این وضعیت صورت میگیره هیچ بنی بشری در اون گوشه و کنار را نمیره. گویا ما لبنان رو ندیدیم، گویا ما غزه رو ندیدیم، گویا ما به اصطلاح این وضعیت رو ندیدیم که اسرائیل ماشین آدمکشی برای جنایتش چطوری عمل میکنه. یا برعکس از این طرف تهدید میکنن اسلامیستا که اگر به ما حمله بکنید ما تمام مراکز برق و گاز و آب و زندگی رو میزنیم و به اصطلاح انتقام و خونخواهی میکنیم. اوباششون دارن میگن ما خون به اصطلاح میخوایم و باید به اصطلاح خون جاری بشه. یه چنین وضعیتیه از هر دو طرف و مردمی که باید ببینن به آسمون نگاه کنن ببینن کدوم بمب چه زمانی بهشون اصابت میکنه و چقدر نابود میشن و کجا بتونن پناهی بگیرن، به کجا فرار بکنن. ببینید اینقدر وضعیت دهشتناکه که مردم لبنان دارن میرن سوریه جنگ زده، سوریه‌ای که معلوم نیست اونجا سگ صاحبش میشناسه یا نه، و اینجا دارن این مردم پناهگاه دارن اونجا پیدا میکنن. این وضعیت برای فردای ایران هم میتونه باشه، برای فردای اسرائیل هم میتونه باشه. مردم اسرائیل هم مردم بیگناهی که نفعی در سیاست‌های ارتجاعی نتانیاهو و امثالهم ندارن هم میتونن قربانیان چنین وضعیتی بشن. یعنی میخوام اونایی که هوراکش تشدید کشمکش‌ها هستن مرتجعینی هستن که ذره‌ای برای جان آدمیزاد، برای رفاهش، برای موجودیتش ارزش قائل نیستن. میخوان به قدرت برسن و متاسفانه جنگ قدرت در دوران کنونی زمانی که به نیروهای به اصطلاح دست راستی نگاه میکنیم اساساً یک پدیده دهشتناک است. بر مبنای خانه خرابی مردم به قدرت میخوان نزدیک بشن. شما رضا پهلوی رو میبینید
که با نتانیاهو به شست و برخاست میکنه. مدافعینش و مبلغینش رو میبینید که دارن به اصطلاح میگن کدوم مراکز رو بزنید، یا ناسیونالیست های قوم پرست رو میبینید که به دنبال به اصطلاح تکرار سناریوی آمریکا در عراق هستن که همون سناریو رو میخوان تکرار بکنن و این وضعیت دهشتناک رو. در اون طرف هم شما برفرض نیروهایی رو میبینید که دارن با تحت پرچم حمایت از ایران، مقابله با تجزیه طلبی، مقابله با به اصطلاح اسپن پاشیدن به تمامیت ارضی جامعه ایران در کنار جمهوری اسلامی یا در حاشیه جمهوری اسلامی قرار بگیره. ما باید خودمون از این وضعیت بیرون کنیم، حقایقی رو از زیر آوار بکشیم بیرون و نشون بدیم که این جنگ تروریست ها، این جنگ نیروهای مرتجع ذره‌ای به پیشرفت آزادی ما، برابری ما، سعادت ما کمک نمیکنه و کمک نمیکنه که جمهوری اسلامی در موقعیت ضعیفتری در مقایسه با ما، در مقابله با ما قرار بگیره. ببینید مستقل از ضرباتی که جمهوری اسلامی بخوره، نظر به این که این ضربات تأثیرات بسیار منفی بر زندگی مردم و جان و حرمت و آسایش مردم خواهد داشت باید محکوم بشه و راه ما رو هموار نمیکنه، راه ما رو پیچیده تر میکنه. مسئله اینم نیست رفیق علی که جمهوری اسلامی میبازه. از کی میبازه؟ وقتی شما از یک جنبش یک طرف فاشیستی به اندازه خود جمهوری اسلامی اگه بیشتر نه کمتر جنایتکاره که نتانیاهوست از دست اون شکست میخوره، از دست امریکا شکست میخوره، این به هیچ وجه به نفع جنبش کمونیستی نیست. یا منو یاد عراق میاره. اون قبلا که چیزی که کمونیسم عراق رو نجات داد اون طرح منصور حکمت بود. وقتی که 91 عراق رو زدن و بهش حمله کردن، گفت که ما این یک حرکت ارتجاعی و چیز خوبی از این بیرون نمیاد. جنبشی که جنبش شورایی هست بایستی مواضع خودش رو راجع به این وضعیت روشن کنه و از اون جنبش های ناسیونالیستی خودش رو جدا کنه و این بود که کمونیسم یا خود اون دستاوردهایی که ما تو کردستان داریم حالا مثلا برای زنا یه خورده مثلا برای مردم یه چیزی از آزادی میتونی یا فضای باز میتونی حرف بزنی. دلیل این بود که کمونیست‌ها براش مبارزه کردن و مبارزه‌ای کردن که بر علیه تمام اون وضعیتی بود که امریکا ایجاد کرده بود. یه مسئله دیگه هم اینه که مثلا من فکر میکنم که حالا بعضی ها هستن، من کمونیستایی میشناسم که خیلی هم براشون احترام قائلم، ولی فکر میکنن که این مسئله جنگ به ایران و اینها خیلی بزرگ نکنیم. اسرائیل و امریکا جمهوری اسلامی رو نخواهند زد و سعی نمی کنن که جمهوری اسلامی رو یعنی چیز کنن، ساقط کنن، یعنی این نظر رو ندارن. من یه بار هم یادم هست که یادش بخیر با رفیق منصور حکمت رو پالتاک من یه سوالی کردم، گفتم که امریکا عراق رو میزنه و شاید مثل افغانستان رژیم صدام رو ساقط کنه. رفیق منصور گفت من اصلا مخالفتی ندارم با این، ولی این جامعه عراق رو منهدم میکنه، اون دولت عراق رو میتونه ساقط کنه و دولت عراق کل جامعه عراق رو از هم میپاشه و این خطر برای ایران هم وجود داره به نظر من. ولی کمونیست هایی هستن که میگن نه مسئله به اون جا نمیرسه. نظر شما چیز رفیق علی؟ آیا من اشاره کردم این جنگ میشه؟ من فکر میکنم جنگ میشه، اما جنگ به منظور باید ببینیم که هدف سیاسی که از جنگ دنبال میشه چیه. من فکر نمیکنم هدفش سرنگونی جمهوری اسلامی باشه. من فکر نمیکنم، نه توانشو دارن، نه سیاست استراتژیکشو دارن، نه جامعه به اصطلاح توازن قوای بین المللی و قطب‌بندی ها و کشمکش هایی که وجود داره این امکان رو فراهم میکنه که به اصطلاح طرفین این کشمکش بتونن، یه طرف بتونه به طور یک طرفه‌ای غالب بشه بر طرف مقابل، چرا که در این حال ما به اصطلاح نگاه بکنیم به صحنه بین المللی و متحدین جمهوری اسلامی، روسیه، بعضن چین و غیره و غیره، اینا هم به درجه‌ای در حفظ جمهوری اسلامی ذی‌نفع هستن
این رو بذاریم کنار. من فکر نمی کنم آمریکا به دنبال جنگ برای نابودی جمهوری اسلامی باشه. رسما اعلام کردن، حتی اگر حرفشون رو قبول نکنیم، عملکرد سیاسیشون رو در دوره قبلی در منطقه خاورمیانه باید ببینیم و مسئله افغانستان، این که در دوران ترامپ و پس از اون در دوران بایدن فرش قرمز رو برای طالبان پهن کردن، عملا قدرت سیاسی در افغانستان رو بعد از 20 سال تحویل طالبان دادن. قرار نیست مجددا در شکل دیگه این بار با سیاست‌های نتانیاهو برگردن و بخوان سناریوی عراق رو در ایران تکرار کنن و میدونیم که تکرار سناریوی عراق در ابعاد گسترده‌تری که جامعه ایران نسبت به عراق داره و موقعیت نظامی حکومت آدمکشان جمهوری اسلامی داره، فجایعی که میتونه تکرار بشه میتونه بسیار دهشتناکتر باشه از اون چیزی که مثلا در عراق صورت گرفت و هزاران هزار مردمی که جان خودشون رو از دست دادن، نابود شدن، شیرازه های جامعه در هم شکست و غیره. این آرزو وجود داره. مثلا نفتالی بنت داره میگه که بعد از 50 سال برای ما چنین فرصتی فراهم شده که جامعه ایران رو به اصطلاح با خاک یکسان کنیم و غیره. اینا سیاست‌هایی وجود داره، ولی به نظرم این سیاست‌ها در دستور قرار نمیگیره. و سوال اینجاست، اگر مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی در توانشون نیست، در استراتژی سیاسی روزشون نمیتونه قرار بگیره، پس چی؟ به نظرم مسئله اساسی برمیگرده به اینکه توازن قوای سیاسی در منطقه خاورمیانه رو بر علیه اسلام سیاسی اونچنان تغییر بدن که تا دوره‌های معین قابل پیش بینی این جریان نتونه قد علم کنه، نتونه به اصطلاح هژمونی اسرائیل و متحدین آمریکا در منطقه رو مورد به اصطلاح چالش قرار بده و نیروی جدی و قابل ملاحظه‌ای در مقابلش باشه. یعنی تغییر توازن قوای سیاسی نظامی در منطقه، هژمونی کردن هرچه بیشتر موقعیت اسرائیل در منطقه و به تبعش بازگردوندن مناسبات سیاسی دیپلماتیک و نظامی که این بلوک بتونه هژمونی بلا منازعی در منطقه داشته باشه. ملزومات چنین به اصطلاح رسیدن به هدف سیاسی چی هست؟ فکر میکنم که در چارچوب این هدف باید میزنن به مسئله اتمی جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی رو به لحاظ اتمی ساختارهای زیرساختاشو میزنن، زیرساختهای اقتصادی رو میزنن و میدونیم که چه تبعات دهشتناکی خواهد داشت. همه ما چرنوبیل رو دیدیم. هرچند که پیچیدگی هایی داره، هرچند که این اقدام در گام اول الزاماً صورت نمیگیره، بلکه در پس یک سل کشمکش نظامی صورت خواهد گرفت و نتیجتاً به اونجا خواهند رفت. تا زمانی که به اصطلاح اینا صحبت از این میکنن که جمهوری اسلامی دارای سلاح دست در نزدیکی و یا در آستانه رسیدن به سلاح‌های اتمی هست، این مسئله رو باید ناکار بکنن، بین ببرن تا بتونن اون هژمونی. خب بعد از حمله چی؟ بعد از اون حمله چی؟ جمهوری اسلامی قبول میکنه؟ ساکت میشه؟ به نظرم یه جا توافقی صورت میگیره. یه جا جمهوری اسلامی با قبول کردن هژمونی اسرائیل در منطقه خاورمیانه میتونه به عمر خودش ادامه بده به نظر شما؟ ببینید، کلید عمر جمهوری اسلامی دست اسرائیل نیست، دست مردمه. شیشه عمرش دست مردمه. جمهوری اسلامی اساساً به نظرم ذره‌ای برای سیاست موقعیت منطقه‌ایش دارای حائز اهمیت برای بقایش هست، اما مسئله اساسی در جامعه ایران تعیین تکلیف میشه، نه در جامعه اسرائیل، نه در به اصطلاح اتاق فکر اسرائیل یا کاخ سفید و غیره. میخوام بگم علیرغم هر ضربه نظامی که خورده بهش وارد بشه، که وارد شده، وارد خواهد شد، اما جمهوری اسلامی نگرانی اساسیش اعتراضات مردم، تکرار خیزش‌های اجتماعی و در جامعه خیزش‌های سرنگونی طلبانه و مردمی هستند که در کمینش نشستن. برخی بر این تصور باطلن، این نکته رو بگم، بر این تصور باطلن که اگر اسرائیل حمله بکنه مردم خیزش خواهند کرد. این کاملا پوچه. تعرض اسرائیل، میلیتاریزه شدن فضای سیاسی جامعه و نظامی شدنش منجر به تغییراتی حتی در ساختار حکومت خواهد شد که حکومت نظامی میتونه یه شکلی از اشکال به اصطلاح تحولات در بالای حکومت جمهوری اسلامی باشه و قیچی کردن مبارزات برای یک دوره معین.
نه این درسته که مردم در کمین جمهوری اسلامی نشستن، ولی مسئله اصلی جمهوری اسلامی از روز ابتدای درست شدن، از به کار آمدنش، مسئله این بوده که این انقلاب رو صادر کنه به مناطق دیگه، صادر کنه اول به عراق، از طریق کربلا میخواست بره القدس. حالا که این همه سال تمام اون سیستم ساختار سیاسی خودش و حول این مسئله اساسی که مسئله فلسطین و مسئله فلسطین و این همه نفوذ که در منطقه داره به خاطر اینکه در قبال اسرائیل یه قدرتی بشه یا در منطقه خاورمیانه قدرتی بشه، اینو از دستش بگیری. مسئله این نیست که مردم در کمینن، درسته، و مردم بر اساس اون تحلیلی که شما کردی و خیلی من هم باش موافقم، بر اثر حمله اسرائیل به ایران، به جای اینکه جنبش انقلابیشون قدم به جلو بذاره، عقب نشینی میکنه و این تاثیر رونده میشه داره. آره، ولی از اون طرف فروپاشی هم یک چیزی، یک آینده هست برای سیستمی، برای نظامی که شالوده ایدئولوژی خودش رو فاقد میشه. اون نیروهایی که با هم دیگه همیشه در استکاک هستن تو خود این رژیم و اونی که متحدشون نگاه میداره این مسائل ایدئولوژی و پایه‌ای است، اینو که فاقد بشن چجوری میتونن ادامه به کار خودشون بدن؟ و اگه نتونستن بفرمایید. من فکر میکنم حتما اگر جمهوری اسلامی ضربات سنگینی رو خواهد خورد و اگر به توافقی، به نقطه تعادلی بعد از این وقایع نظامی به اصطلاح برسیم، اگر برسیم به اون به اون موقعیت، جمهوری اسلامی ناچار خواهد شد از داعیه‌های به اصطلاح جهان اسلام و غیره خودش و مقابله با اسرائیل به درجه کاهش بده. گرایشی در درون صفوف اسلامی میتونه عروج پیدا بکنه که مسئله فرامنطقه‌ای و تقابل به اسرائیل رو حاشیه‌ای بکنه، نمیگم از بین ببره و کلاً صرف نظر بکنن ازش، بلکه مسئله قدرت سیاسی در کشورهایی رو که درش حضور دارن رو عمده تر بکنه. مثلا حزب الله در لبنان به مثابه یک نیروی سیاسی نظامی که اساساً معطوف به قدرت سیاسی در لبنانه، یا مثلا نیروهای جمهوری اسلامی، حشد الشعبی و سایر اوباش اسلامی در عراق به مثابه نیرویی که مستقل از میزان تبلیغات و به اصطلاح سهمی که روی مسئله مقابله با اسرائیل و یا آمریکا میذارن، معطوف میشن به قدرت سیاسی در خود عراق که چنگ بندازن رو قدرت سیاسی و بر اون متکی باشن. من فکر میکنم این مسئله که هنوز یک برگیه برای جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی بدون وجود مسئله فلسطین، مسئله کماکان میتونه به بقای خودش ادامه بده، ولی به شدت همونطوری که گفتیم فرش از زیر پاش کشیده خواهد شد، حاشیه‌ای خواهد شد. اما یه سناریوی دیگه هم محتمله و اونم این که چنانچه با فرض بسیاری مردم فلسطین به حق عادلانه خودشون برای داشتن کشور مستقل فلسطینی در کنار کشور اسرائیل برسن، در اون شرایط هم فرش زیر پای جمهوری اسلامی خالی خواهد شد. اما کماکان میتونه وجود داشته باشه. تمام مسئله موجودیت جمهوری اسلامی مستقل از اینکه ضعیف شده قوی شده برمیگرده به رابطش با توده مردم در جامعه و اینکه مردم شیشه عمرش رو چگونه بتونن به پایان ببرن و با خیزش‌ها و انقلاب اجتماعی خودشون مهر پایانی برش بذارن. جمهوری اسلامی میتونه باشه ضعیف شده تر، زخم خورده تر، حاشیه‌ای شده تر، اما کماکان موجود. آره. ببخشی بحثمون یه خورده طولانی شد، ولی فکر کنم یه بحث جالبی بود که با هم داشتیم رفیق علی. ولی من بازم سوالاتی دارم. اول از اون سوال شروع کنم که برفرض اینو فرض بگیریم که جنگ میشه و حمله به ایران میشه و من اینجوری فکر میکنم، من نمیدونم چقدر احتمال داره که من برم رانندگی تو خیابان تصادف کنم، ولی بازم یه کلی پول میدم به بیمه، به خاطر اینکه من میترسم که روزی مثلا تصادف کنم. کمونیستایی که تو ایران هستن در اون وضعیت کنونی اگر به اندازه ماشینشون برای آینده این کشور و این مملکت نگران باشن، بایستی اون احتمال رو در نظر بگیرن که شاید جنگ بشه.
و اگه جنگ شد ما چه کار کنیم و ما موضوعمون چی خواهد بود، چی بایستی انجام بدیم، چه موضوعی بایستی بگیریم. من نمیتونم جلوی جنگو بگیریم، مشخصه، ولی اونجا که جنگ میشه تو اون جامعه، تو این مملکت، میدونیم چی، این مملکت وضعیت خیلی نابسامانی به وضعیت خیلی نابسامانی دوچار میشه، ولی باز هم ما کمونیست‌ها اونجا خواهیم بود، انقلابیون اونجا هستن، کارگرای معترض اونجا هستن، سازمان‌هاشون هستن، اون اعتراضات که دارن خب نمیرن خونه که بگن همه چیز، باز هم هستن، اونها چیکار کنن. و من فکر میکنم خیلی مهمه کمونیست‌ها راجع به این اوضاع فکر کنن و اون پلانی برو بگو، مثلا اون پلانی اینه که جنگ نمیشه ولی پلانی برو داشته باشه، اگه جنگ شد چیکار میکنه. ببینید من اینطوری بگم، یه کلیاتی رو باید گفت برای اینکه به اصطلاح جزئیاتی مخدوش نشن تو این چارچوب. ما یه سیاست روشنی داریم، ما کمونیستایی هستیم که برای فردای جامعه ایران، تا اونجا که به جامعه ایران برمیگرده، آرزو داریم این مردم خوشبخت بشن، سعادتمند بشن، برابر باشن، آزاد باشن، مرفه باشن. و یک جامعه رو میبینید و تنها به نظر ما یک حکومت کارگری، یک جامعه سوسیالیستی آزاد میتونه تضمین کننده این مختصات زندگی برای این مردم بخت برگشته، این مردم فقر زده، این مردم ستم دیده، این مردم که زیر شکافای طبقاتی دارن له میشن، میتونه به وجود بیاره. و سرنگونی جمهوری اسلامی یک گام معین در رسیدن به این هدف است. این سیاست ماست، چه در شرایط جنگی، پیش از جنگ، چه در شرایط جنگی. اما مسلماً شرایط جنگی تغییرات ویژه‌ای رو در چگونگی پیشبرد این سیاست ما ایجاد میکنه. یکی از تغییرات اساسی این هستش که سیاست نه به جنگ، سیاست این که ما جنگ نمیخواهیم، ما قربانیان جنگ خواهیم شد، جنگ میان این نیروها بر علیه ماست در عین حال، نه ما همسویی باهاش نداریم رو باید در دستور قرار بدیم. نه به جنگ. اگر فعالین کارگری در خارک، اونجایی که الان دارن صحبت میکنن که اینا رو خواهند زد و این فعالین کارگری باید به آسمون نگاه کنن ببینن موشکاشون کی روی سرشون داره فرود میاد، جمعشن، تجمع بکنن، بیانیه بدن، بگن نه به جنگ تروریستی، نه به حملات اینچنینی که زندگی ما رو نابود میکنه، نه به جمهوری اسلامی که وجود موجودیتش زندگی ما رو در 45 سال گذشته به این چنین تباهی و سیاهی کشونده. و اگر این ابعاد گسترده‌ای پیدا بکنه، به نظرم یک گام مهم در فضای سیاسی جامعه صورت گرفته. درست همونطوری که جریانات سلطنت طلب، جریانات ناسیونالیست شبه فاشیست یا فاشیست ایرانی دارن میگن جنگ مائده آسمانی، جنگ براشون اینه که به قدرت نزدیک بشن، ما باید در مقابل صفی رو علم بکنیم که بگه نه به جنگ، نه به جنگ تروریستا. نابودی جمهوری، سرنگونی جمهوری اسلامی همیشه هدف ما بوده، امروز هدف ماست، فردا هدف ماست، اما در شرایط پیچیده‌ای که جنگ برامون ایجاد میکنه. و اینا باید بتونن به نظرم با بیانیه ها، با تجمعات خودشون و صدای خودشون رو در این فضای که زیر قررش به اصطلاح بمب افکن ها معمولاً پنهان میشه به گوش بشریت متمدن برسونن و بتونن بگن صدایی در جامعه هست در مقابل صدای اوباش اسلامی و در مقابل سیاست جریانات فاشیست ناسیونالیستی که جنگ طلب هستن. بگه ما جنگ نمیخوایم، ما داریم نابود میشیم، ما غیر از جنگش داریم نابود میشیم. فقر و گرسنگی پیکر جامعه ثروتمندی رو گرفته، سهم ما از زندگی شده گورخوابی و بیخانمانی و بیکاری و نابرابری و غیره. جنگ هم بر ابعادش به شدت خواهد افزود. یعنی به همون شدتی که ما مبارزه برای سرنگونی جمهوری اسلامی رو پیش میبریم، در این حال باید اعلام انزجار بکنیم بر علیه جنگ. به نوعی سیاست بولشویکا در دوران جنگ دوم جهانی و در به سالهای 1917 و غیره، سرنگونی جمهوری اول جهانی، بله جنگ اول جهانی، معذرت میخوام، و بولشویکا دنبال میکردن و نه به جنگ و به اصطلاح صلح
و پایان دادن به جنگ تروریستا یکی از به اصطلاح محورهای اعتراضی و مطالباتی میشه که این نیروی سوم، این بشریت متمدن، کمونیستا، کارگران آزادیخواه، رادیکال سوسیالیست، نیروهای متعدد اردوی کمونیسم کارگری باید بتونن در دستور قرار بدن و صدای معترض خودشون رو به گوش جامعه بشری برسونن. چنانچه این پرچم در جامعه به اهتزاز در بیاد، چنانچه مراکز متعدد کارگری، دانشگاهی، بعضا جریانات آزادیخواه، تشکل‌های معلمان، پرستاران، بازنشستگان این سیاست رو در دستور قرار بدن، نه به جنگ، نه به جمهوری اسلامی، زنده باد آزادی، برابری، رفاه مردم و غیره، به نظرم تأثیرات متقابلی در جامعه جهانی خواهد داشت. در این حال که خنثی میکنه جنگ طلبی رو، پرچم سوم میرن به اهتزاز در میاره که میتونه امید داشته باشیم که فضای سیاسی جامعه رو حداقل تغییراتی بده. دست در نکنه رفیق علی، من حتما شما رو رها میکنم بعد از یه مدت. مثلا برای یه سوال دیگه هم دارم، آخرش به این سوال تمام میکنم. من فقط اینو بگم که مثل کسی که فیلمشو دیده تو عراق، من خیلی نگران وضعیت کمونیستای ایران هستم. ما اینجوری بود که فیلمشو دیدیم، ما دیدیم که جنگی که امریکا بر علیه عراق انجام داد و رژیم صدام سرنگون کرد، ولی باز هم به ما چیزی نرسید و ما مشکلاتی داریم تو عراق قبلا نداشتیم وقت صدام حسین، و هم تمام مشکلات وقت صدام حسین رو هم داریم، باز هم مشکلات جدیدی. اون شده یه باطلاقی که ملوک طوائف اونجا دیگه هر یکی برای خودش یه چاهی نفتی براش خودش گرفته و حاکم الاوحد شده و کسی نمیتونه، یعنی برای مردم میگن به جای یه صدام 10 تا 15 تا صدام داریم تو عراق حالا. ولی با این خاتمه بدیم، بحث این کردی که نه به جنگ نه به جمهوری اسلامی و با بشریت متمدن این عصر باشیم. فکر میکنی تو اون حرکتی که در مورد مسئله فلسطین است جای کمونیست‌ها به خصوص کمونیست‌های کارگری خالی نیست؟ به نظرم بسیار خالیه. متاسفانه ما توان سیاسی معینی نداشتیم که در مسئله فلسطین بتونیم حضور قابل ملاحظه‌ای داشته باشیم و تنها به نظرم یه سیاست کمونیستی از جنس سیاست ما میتونست برایی عمیقی در جنبش به اصطلاح ضد جنگ، ضد میلیتاریسم، ضد تروریسم اسلامی داشته باشه. ببینید من از نزدیک شاهد اعتراضات بخش جوان جامعه آمریکا در مقابله با کشتار و جنایت اسرائیل در فلسطین بودم. یه نسل جوانیه که اعتراض میکرد، فقط دانشجویان نبودن، به دانشگاه ها محدود نمیشد، نسل جوانی بود که خودش از زیر بار تبلیغات دستگاه حاکمه و به اصطلاح دستگاه میلیتاریسم بعد از جنگ سرد بیرون کشیده. تأثیرات تبلیغات جنگ سرد دیگه روش زیاد نیست، نسل جدیدی هستش کاملا، و اعتراض کرد. این بی‌عدالتی و این ضدیت با انسان و این جنایت و آدمکشی رو میدید اعتراض میکرد. و وقتی که شما صحبت میکنید که میگید ما ناچار نیستیم در مقابله با میلیتاریسم آمریکا تخفیفی به تروریسم اسلامی بدیم، این نیروها در کشمکششون در عین حال به همدیگه نون قرض میده، ما میتونیم یک پرچم سیاسی مستقلی مجزا در مقابل این وضعیت علم کنیم که انسانگرایی، آزادیخواهی، صلح دوستی و غیره مبانیش هستن. برایی بسیار زیادی به نظرم تو اون تبلیغات، توی اون نیرو پیدا میکردیم. اگر این پرچم به اهتزاز در بیاد، به نظرم میتونه تأثیرات بسزایی روی سوخت و ساز و فعل و انفعالات اعتراضی در جوامع غربی داشته باشه. این پرچم رو ما بهش امروزه نیازمندیم. خیلی ممنون رفیق عزیزم علی جوادی. سوالاتی زیادی مونده، امیدوارم در آینده بتونیم با هم در مورد اینا صحبتی داشته باشیم. لذت بردم از این گفتگو. منم خیلی لذت بردم. امیدوارم بینندگان ما هم بعد از این بحث هم اگه سوالاتی داشتن، نکاتی دارن، حتما میتونن تو یوتیوب کامنت های خودشونو بذارن. حتما امیدوارم که رفیق علی جوادی هم بتونه به
اون نکاتی که در مورد صحبتش میشه بهشون جواب بده. خیلی خیلی ممنونم رفیق. امیدوارم در برنامه‌های دیگه هم بتونم حتما با خوشحال شما میشم. در لذت خدمت از مصاحبه با شما ببرم. خیلی ممنونم. روز خوبی داشته باشید. شما. من بینندگان عزیز، به اینجوری به خاتمه این برنامه میرسیم. امیدوارم که بتونین لینک برنامه رو از طریق خودتون در سوشال میدیا و در سایت ها پخش کنی، بیننده ما باشی. با برنامه فارسی دیگه میایم خدمت شما. روزی خوبی داشته باشی. هر جا هستی.